کنم به برنامه دانش، بینش و آزادی. خوش آمدین. این برنامه توسط بنیاد غیرانتفاعی Human in the Making Foundation یا بنیاد انسان و همچنین UCLA سلامت، UC سلامت به شما تقدیم میشه. این برنامه ها برای استحضار شما به هیچ گونه حزب سیاسی مذهبی تعلقی نداره، یعنی هیچ ارگانیزیشن مذهبی این برنامه ها رو نه دستور عمل بهش میده و نه اینکه ما از اونها دستور عملی تقاضا میکنیم. مهمانان عزیز من تمامشون پژوهشگران، خادم نوع انسانن و تحت هیچ شرایطی به هیچ گونه حزب سیاسی یا مذهبی در اینجا تعلق خودشون رو ابراز نمی کنن. مهمان عزیز امشب خانم بانو حاله سائی، یکی از ویژگی هایی که در این برنامه امشب دارن آن است که نه بابیان نه بهاییان و نه ما میخواهیم که در اون راستاها ابدا وارد بشیم. ایشان پژوهشگرن، محققن و در این راستای تحقیق آنچه را که آموختن با خلوص در اختیار شما قرار میدن. این یک نکته. نکته دیگر آن است که بنده امروز و هفته قبل اطلاع پیدا کردم که بعضی از نفوس از ایران این برنامه ها وارد میشن و خواستن نظر من رو بدونن. دوستان عزیز، در هر جای دنیا که هستین، اگر با دولتی هم کار میکنید، برای بنده و همکارانم ابداً اهمیتی نداره. چرا؟ چون ما اینجا مفاهیم انسانی رو مطرح میکنیم. هدفمان آن است که آگاهی و فرهنگ سازی بکنیم و هیچ موقع به هیچ کس ارباب عمائم، یعنی علما در ایران و یا زمامداران، نه توهینی میکنیم و نه اجازه میدیم که کسی توهین بکنه. بنابراین اگر شما اینجا تشریف دارین که ضبط کنید یا جای دیگه مطرح کنید، خوش آمدین و ما هم ممنون هستیم از این همکاری شما. ولی هیچ ترس و روبی از جهت بنده و همکارانم وجود نداشته و نداره. موضوع امشب همانطور که میدانید شخصیت تاریخی وجود داره به اسم زرین تاج فاطمه طاهره قرة العین. خیلی مطالب در موردش نوشته شده، همونطور که خانم سائی بیان فرمودن زد و نقیض زیاده. منابع مختلف تاریخی مثل ناسخ التواریخ دربارش نوشتن که بهایی نیستن، بابی ها نوشتن، بهایی ها نوشتن. ما در اینجا میخواهیم یکی از دیدگاه هایی رو که نتیجه گیری خانم سایه بررسی کنیم. خانم سایه، ما در خدمت شما هستیم، خوش آمدیم. لطفا میکروفون ها رو میوت کنین جناب دکتر، خیلی صدا میاد، مخصوصا مینا خانوم مثل این که میکروفونشون بازه. بله جانم، بفرمایید. با تشکر از دعوتتون آقای دکتر ریاضتی و آقای دکتر نواب و با درود فراوان به یکایک که شما دوستداران برنامه دانش، بینش، آزادی که به همت آقای دکتر ریاضتی و با همکاری آقای دکتر نواب هر جمعه برگزار میشه. در برنامه این هفته هم نگاهی کوتاه به زندگی، اشعار و عقیده شخصیتی اشاره میشه
که باید او را یکی از جنجال برانگیزترین چهره های تاریخ ایران از دوره قاجار تا عصر کنونی دانست. فاطمه برقانی قزوینی، ملقب به زرین تاج، زکیه، ام سلمه و مشهور به طاهره قرة العین، که نام طاهره برای بسیاری از بابی ها مفهومی از بازگشت رجعت فاطمه زهرا دختر پیامبر اسلام را القا می نمود. به شعری منصوب از طاهره قرة العین توجه کنید. عشق علم کوفت به ویرانه ام، داد صلا بر در جانانه ام، باده حق ریخت به پیمانه ام، از خود و عالم همه بیگانه ام. عشق به هر لحظه ندا می کند، بر همه موجود صدا می کند، هر که هوای ره ما می کند، کی حذر از موج بلا می کند، پای نهد بر لب دریای من. در طول تاریخ از زنان و مردانی که در مقابل ظلم و ستم و بی‌عدالتی قد علم کردند بسیار، که یکی از آنها طاهره قرة العین باشه که موضوع صحبت امروز ماست و مطالبی که درباره ایشان در این برنامه گفته میشه از منابع مختلف و گوناگون، از جمله مروری بر تاریخ دیانت بابی و بهایی، فیلم مستند شبنم طلوعی، خاک، شکوفه، آتش، زندگی، عقیده، مرگ طاهره قرة العین از مهدی نور محمدی و نهضت بابی از دکتر عباس امانت و همچنین از سخنرانی خانم دکتر فرزانه میلانی در دانشگاه لندن گرفته شده. و هیچ گونه برداشت‌های شخصی بنده در آنها اعمال نشده. در ضمن در این برنامه نقد، تبلیغ به هیچ مذهب، فرقه، دین در نظر گرفته نشده. آنچه گفته میشه شرح و حال زندگی طاهره قرة العین، شاعره ای که توانایی یگانه ای در استفاده از کلمات داشت و شاید این برنده ترین سلاح و تأثیر گذارترین ابزار او در مبارزه برای جامعه آزاد بود. جامعه که در آن همه انسان ها بتونن با هم در هماهنگی و برابری زندگی کنند بدون برتری نژاد، جنسیت، رنگ. تصویری رو هم که ملاحظه میکنید تصویر طاهره قرة العین، اسلاید دو فکر میکنم باشه، بله اسلاید دو آقای دکتر نواب، بله چهره طاهره قرة العینه که عده این تصویر را جعلی و نادرست میدونن. این تصویر از سلسله کتاب‌های فرانسوی به نام سیاحت دور دنیا چاپ 1884 پاریس گرفته شده و متعلق به سفرنامه مادام ژان دیو لافوا می باشد که به همراه همسرشان که یک باستان شناس بود به هنگام سفر به ایران در زنجان که یک جامعه بابی داشت با دستگاه عکاسی گرفته و با خود به پاریس میارن و چند تن از استادان نقاش از روی اون نقاشی کرده و چاپ میکنن. و توضیح عکس اینه: زنی بابی از زنجان، طرح آدرین ماری بر پایه عکاسی دیولا فوا. تصویر دیگه هم که در کنار طاهره قرة العین میبینین نمونه ای از مجسمه آزادی به در باکو ازش ساخته شده و قرار گرفته سمبل آزادی زن. تصویر را که ملاحظه می کنید تصویر بعدی تصویر خانه پدری طاهره، اسلاید بعدی بله، که در شهر قزوینه که در اینجا طاهره متولد شد. به سال 1193 تا 1196
در مورد تاریخ تولد طاهره اختلاف نظر هست که ما در اینجا بحثش نمی کنیم. ولی طاهره در اینجا به مدت بسیار کوتاه زندگی کرد. شاید تا نوجوانیش. سپس به دیار عشق سفر کرد و داستان زندگی طاهره قرة العین از این خانه پدری در شهر قزوین شروع شد. سپس برای رسیدن به وصال معشوق با سرانجامی سخت مغموم در باغ ایلخانی به پایان رسید. ویدیو را که خواهید دید ویدیوی دیار عشق نوار کلیپ بعدیه و در این نوار اشعار طاهره قرة العین را در این ویدیو میبینیم. از 1:46 شروع میکنید آقای دکتر نواب لطفاً، چون موسیقی اولش یک مقدار طولانیه. به خاطر اینکه ویدیوها خیلی طولانیان مجبوریم که یک مقدار از اواسط ویدیو پخش بشه. اکثر اشعار طاهره قرة العین را روش آهنگ گذاشتن و خواننده های بسیار خوش صدایی اونا را خوندن. دیار عشق یکی از زیباترین ویدیوها و اشعار طاهره قرة العین. میتونین پلی کنید؟ آیا این واقعا پلیبله؟ باز نمیشه. باز نمیشه. اینیبل ادیتینگ کنید، بعد اینیبل کانتنت، قادر خواهید بود که ویدیو رو پلی کنید. ببخشید من متوجه نشدم، عذر میخوام. یه باز نمیشه. باز نمیشه. میتونیم باز کنیم. اوکی. مسئله نیست. من صحبتم رو ادامه میدم. اگر در جایی موفق شدیم که باز کنیم نشون میدیم و لذتشو میبریم. در هر صورت این ویدیوی خیلی زیبایی بود با آهنگ و صدای خواننده بسیار خوب از اشعاری که منصوب به طاهره قرة العین بود. پدر طاهره قرة العین ملا صالح برقانی یک روحانی مترقی و از مجتهدان بزرگ زمان خود در قزوین بود. مادرشان آمنه خانوم قزوینی اهل علم و فضل بودند و طاهره در مدرسه عظیم صالحیه که پدرشان در قزوین بنا کرده بودند سواد آموخت. در جامعه آن روزگار که برای سواد آموزی زنان منزلتی قائل نبودند و زن ممنوع الحضور، ممنوع الصدا و ممنوع القلم بود، طاهره قد علم کرد در مقابله بی ادالتی های در حق زنان. او هدیه مراقعی به این ممنوع القلم زن چنین اشاره میکنه: زن خود را قلم به دست مده، دست خود را قلم کنی آن به، زان که شوهر شود سیه جامه، به که خاتون بود سیه نامه. برخی از فعالان حقوق زنان طاهره را الگوی مبارزات زنان دانستند. برای نمونه ماریان هانیش، مادر رئیس جمهور اتریش، بنیانگذار جنبش نوین زنان، در سال 1925 گفتند که در فعالیت‌های خود از زندگی طاهره الهام گرفتند. از زندگی زنی به غایت زیبا، جوان، با وقار، شجاع و دانشمند که در فضل و کمال گوی سبقت از مردان و زنان زمان خود رو بوده. بله، فکر کردم ویدیو را باز کردید. ادوارد براون در مورد ایشون میگن که پدرشون با اینکه فرزندان زیادی داشتند ولی باز آرزو میکردن که ای کاش این فرزندشون هم پسر بود تا نام و چراغ خانه او را روشن نگه می‌دار. طاهره وقتی که پدرشون برای من اجازه بدید این پیج چون صفحه ویدیو پخش نشد
ما را اینجا یه مقدار ببخش. اینجا ما را یه مقدار اذیت کرد متاسفانه. عذر میخوام. بعد از اونجایش ادامه میدم که برای نمونه خانم ماریان هانیش که مادر رئیس جمهور اتریش و بنیانگذار جنبش نوین زنان در سال 1925 بود، گفتن که در فعالیت‌های خود از زندگی طاهره الهام گرفتند، از زندگی زنی به غایت زیبا و جوان و باوقار و شجاع و دانشمند که در فضل و کمال گوی سبقت از مردان و زنان زمان خود رو بوده بود. طاهره در همون عنفوان جوانی به فضل و فصاحت شهرت به سزایی داشت. قدرت بیان، طبع شعری او و جذابیت و زیباییش در شهر کوچک قزوین او را انگشت نمای خاص و عام کرده بود. بنا به گفته ادوارد بران، همونطور که اشاره کردم، پدرشون هم آرزو میکرد که کاش او هم پسر بود و نام و چراغ خاندانش را زنده نگه داشت. طاهره از پس پرده در مجالس پدرش با علمای دیگر شرکت میکرد و چه بسا که گاهی سوالات اونها را هم پاسخ بود. حال ببینیم یک زنی فاضل دانشمند از کجا و کی ناکامیهاش آغاز شد. ناکامیهایی که طاهره در زندگیش با اون روبرو شد از چه زمانی بود. طاهره ناکامیهاش از همون دوران نوجوانی آغاز شد، زیرا به اقتضای سنت و به اجبار و برخلاف میل خود که هنوز 13 سالش تموم نشده بود به عقد پسر عموش آقا محمد خان ورقانی در من. همین مسئله زمین ساز عصیان و طغیان او در سالهای بعد شد. درسته که علایق قرة العین عمدتا در زمینه الهیات بود و خواسته هایش مذهبی، اما برای فرصتی مبارزه کرد تا بتونه موجودیت و فردیتی مستقل پیدا کنه، آزادی عقیده داشته باشه، باورهاشو انتخاب و بیان کنه. حالا خانم، این صحبت شما با پاورپوینت هماهنگی نداره. یک خانومی به اسم فریبا خانم فرمودن که اگه ما ایشون رو حس کنیم میتونن این کار رو انجام بدن. درست متوجه شدم فریبا خانم؟ بله. جناب نواب میتونین ایشون رو حس کنید؟ مریم خانم بله خوب؟ بله، میخوایم مریم خانم شما حس کنید. دستشون رو بالا کنه. دست تو بالا کن. اینجا دستتون بالا رفت. مریم جون دستتون بالا رفت. از کجا اون وقت من باید برگردم صحبتامو آقای دکتر؟ از اونجایی که این دیار عشق الان داره میذاره. اوه. بذاریم ببینیم چی کار داره. خوبه. دانیل عزیز، کسرو عزیزم، تازه تشریف آوردی. خیلی حرف درست. ما امروز میوت بفرمایید همه، لطفا. خب من این دیارو ویدیو دیار عشق رو پخش میکنیم، ولی دیگه بقیه صحبت هامو دیگه ادامه میدم در مورد. باشه، بسیار عالی. فکر میکنم اویلیبل شد. بله. صدا خفیفه. صدا خفیفه. بهتر شد؟ تو
دو تا دیوایس باز بازه آقای دکتر. اصلا میخوایم ویدیو رو پخش نکنیم. آره نکنیم چون به نظر میاد اوورلپ شده. خاله جان. اوکی. پس ویدیو ها رو شما خاموش. پس ویدیو ها رو اصلا پخش نمی کنیم، فقط سعی می کنیم که با تصاویر حداقل با اسلایدر بریم جلو. بفرمایید. الان بسیار خوب. صدای من الان خوبه یا نه؟ خیلی هم خوبه. خیلی خب خوبه. بسیار خوب. خب صحبت ما اینجا بود که ایشون خانم طاهره قرة‌العین تنها درسته که علایقشون عمدتا در زمینه الهیات بوده و خواسته هاش مذهبی، اما برای فرصتی مبارزه کرد تا بتونه موجودیت و فردیتی مستقل پیدا کنه، آزادی عقیده داشته باشه، باورهاش رو انتخاب و بیان کنه، صاحب کرامت انسانی و حقوقی و مدنی باشه و در اشعارش به این مطالب، به این نکته اشاره می کنه. تا کی و کی پند نیوشی کنم، چند نهان بلبل پوشی کنم، چند ز هجر تو خموشی کنم، پیش کسان زهد فروشی کنم، خرقه و سجاده به دور افکنم، باده به مینای بلور افکنم، حق طلبت همت والای من. طاهره برای رسیدن به اهداف خودش خانه به خانه، در به در، کوچه به کوچه قدم برمیداره که ما کلیپ چهره به چهره را با صدای استاد شجریان ببینیم. میتونیم پخش کنیم فکر میکنین؟ یا اگر نه من مطلب رو ادامه میدم، اگر تونستن پخش کنیم، که خیلی کلیپ بسیار زیبایی است. بسیار زیبا. متاسفم که نمیشه کلیپ ها را باز کرد. در هر صورت طاهره بعد از اینکه با پسرعموش ازدواج میکنه، به همراه همسرشون به کربلا برای تکمیل علوم فقهی و تحصیلات شوهرش میره، که این سفر 13 سال طول میکشه و طاهره از این ازدواج صاحب 3 فرزند، 2 پسر به نام ابراهیم و اسماعیل و دختری به نام سارا میشه. اما طاهره قبل از اینکه به کربلا بره با عقاید شخصی به نام شیخ احمد احسایی توسط عمویش و پسردائیش آشنا شد. شیخ احمد احسایی بنیانگذار فرقه بود به نام فرقه شیخیه و ایشون در عربستان، در منطقه حصای عربستان که بین بحرین و عربستان متولد شده و تمام اجدادش از نژاد خالص عرب بود. او علاوه بر فقه و اصول حدیث در علم طب و ریاضیات تبحر داشت، یعنی همون شیخ احمد احسان. بعد به ایران میاد، به خراسان میره، به زیارت امام رضا میره، شهر به شهر به تبلیغ فرقه خود میپردازه و به شهرت میرسه. آمدن شیخ احمد احسایی به ایران مصادف بود با سلطنت فتلیشاه قاجار، که فتلیشاه قاجار حتی ایشون رو به دربارش دعوت میکنه و همینطور محمد علی میرزا که حاکم کرمانشاه بود به کرمانشاه شیخ احمد را دعوت میکنه، ولی هیچ کدام از این دیدارا گویا انجام نمیشه. موقعیت ایران هم در زمان فتلیشاه قاجار بسیار بد بود. از میانه قرن 19 ایران گرفتار مشکلات اقتصادی، تجاری و سیاسی و فرهنگی بزرگ بود. از غرب با دولت عثمانی، از طرف شرق با قبایل افغانستان درگیری داشت. عهدنامه گلستان، ترکمنچای و نفوذ روسیه و انگلیس در ایران مردم را آشفته و مضطرب کرده بود. در نتیجه یک موقعیتی بود برای نجات از این فشارها. پس وجود شیخ احمد احسایی در ایران و تبلیغش باعث شهرت بسیار شیخ احمد میشه، تا اینکه در سفرهاش گذرش به قزوین، محل زندگی طاهره و خانواده اش و همونطور عموش میفته. در قزوین توسط ملا محمد تقی برقانی
که از علمای وقت غزوی بود و بعد از کشته شدن معروف به شهید سالس شد، مورد تکفیر قرار گرفت و مجبور شد که به وطن خودش برگرده و تا آخر عمرش در اونجا زندگی کنه. حالا فرقه شیخیه کیا بودن؟ فرقه شیخیه، این فرقه یکی از گروه ها و مذاهب منشعب از مذهب شیعه بود. مبنای اعتقادات شیخیه چهار اصل توحید، نبوت، امامت و رکن چهار روم یا با یا امام زمان یا همون رکن رابع بود. به چی معتقد بودن؟ اونها معتقد به حضرت علی و 11 فرزندش بودن، معتقد به امام غائب، منتها همیشه باید بین مؤمنین یک نفر باشه که بلا واسطه با امام غائب اتصال و رابطه داشته و واسطه فیض بین امام و امت باشه، و این چنین شخص را به اصطلاح ایشان شیعه کامل گفتند. اعتقاد به معاد جسمانی نداشتند و فقط چیزی که بعد از انحلال بدن باقی میموند جسم لطیفی میدونستند که شیخ احمد احزایی آن را جسم حورقلیایی میگفت. معاد و عدل را هم قبول نداشتند و میگفتند که دو جسد وقتی در قبر تجزیه شده، یکی دو جسد را میگفتن، میگفتن یه جسدی که در قبر تجزیه میشه و از بین میره و به طبیعت باز میگرده، اما جسد دوم انسان جسد حورقلیاییه که فناناپذیره. معاد با همین حورقلیایی صورت میگیره. به هر حال این باورها چه درست چه نادرست در میان پیروان او رواج یافت و منشأ پیدایش فرقه های مختلفی از جمله بابیت و بهائیت شد. البته بعد از مرگ شیخ احمد احزایی یکی از مریدان او به نام سید کاظم رشدی جانشین او شد، همون شخصی که طاهره هنگام اقامت خود اشاره کردیم که طاهره وقتی ازدواج کرد همراه همسرش به کربلا میره برای ادامه تحصیل شوهرش. در کربلا طاهره موفق میشه که در محضر سید کاظم رشدی تدریس کنه و در این مدت همسرش آقا محمد خان برقانی به تحصیل نزد ملا محمد باقر قزوینی از روحانیان اصولی به تحصیل مشغول بود. یک مقدار اینجا را توضیح بدم، اگه دقت بکنیم همسر ایشون که آقا محمد خان برقانیه در تعلیم و تربیت محمد باقر قزوینی که از روحانیان اصولی بود، یعنی کاملا متفاوت بود با عقیده طاهره، طاهره شیخیه بود و ایشون اصولی. بعد از اتمام تحصیلات همسرشون در بازگشت به قزوین، این دو به علل اختلاف عقیده مذهبی و همینطور مخالفت خانواده شوهری طاهره که همون عموشم بود، با فعالیت و تبلیغ طاهره درباره فرقه شیخیه موجب جدایی او و همسرش شد. این جدایی 3 سال طول کشید و در این مدت طاهره افکار شیخیه را به صورت علنی تبلیغ میکرد و با سید کاظم رشدی در مکاتبه بود. نامه ها و مراسلاتی بین اونها رد و بدل میشد که در همین مکاتبات بود که سید کاظم رشدی لقب طاهره قرة‌العین را به طاهره داد، به معنای نور دیده، فرزند عزیز. طاهره در همین زمان مشتاق دیدار کاظم رشدی شده و تصمیم میگیره که با خواهر و شوهر خواهرش به کربلا به دیدار سید کاظم رشدی بره، که البته رفتن او پیش سید کاظم رشدی یک عده انتقاد کردند که چرا خانوادهش رو ترک کرد و فرزندانش را در نزد پدرش گذاشت و به پیش سید کاظم رشدی رفت، ولی خب عده دیگری هم اوضاع اجتماعی اون زمان را در نظر گرفتن که اون زمان زن این قدرت و این جرأت را نداشت، از خود اختیاری نداشت. در هر صورت نظرهای مختلفی گفته شده.
ولی وقتی طاهره به کربلا میرسی که سید کاظم رشدی رو ببینه، از مرگ سید کاظم رشدی 10 روز بود که گذشته بود. پس طاهره بنا به درخواست و حمایت بیوه سید کاظم رشدی اجازه پیدا کرد به تدریس شاگردان سید کاظم رشدی از پس پرده بپردازه. سید کاظم رشدی همطور که اشاره کردم از مریدان شیخ احمد احصایه بود که جانشین او شد. ایشون هم در جوانی به یزد میره، بعد به کربلا، بعد مقیم کربلا میشه و تا پایان عمر در کربلا زندگی میکنه و در این شهر به ترویج و تدریس مکتب شیخیه پرداخت. سید کاظم رشدی بالغ به 150 جلد کتاب و رساله در تبیین و تفسیر مکتب شیخیه پرداخت. در اصطلاح شیخیه سید کاظم رشدی را سید نبیل می نامند و خانه او را بیت العدل. چند ماه بعد از مرگ سید کاظم رشدی، یکی از مریدان او به نام ملا محمد بشرویی که معروف به ملا حسین بود از ایران به کربلا پیش طاهره رفت و فهمید که سید کاظم رشدی از مریدان خود خواسته که به دنبال و جستجوی موعود یا رکن چهارم برند، سفر بکنند تا او را بیابند و سید کاظم رشدی گفته که امام غائب در میان ماست و حاضره و یکی از علائم موعودم اینه که بدونی که کسی از او درخواست کنه بر یکی از سوره های قرآن یعنی سوره یوسف تفسیری نازل بکنه. پس ملا حسین به همراه چند تن بنا به وصیت سید کاظم رشدی قصد سفر به شهرها می کنند و 40 روز چله نشینی در کربلا حتی می کنند. اما قبل از اینکه کربلا را ترک کنه، ملا حسین طاهره یک عریضه ای به شیعه کامل یا همان رکن چهارم یا ناشناس نوشته به ملا حسین میده و از او میخواد تا هرگاه به رکن چهارم دست یافت بدون تأمل این عریضه را به او تقدیم کنه. ملا حسین بعد از سفر به شهرهای مختلف به شهر شیراز میرسه. در آنجا با جوانی به نام سید علی محمد در حالی که عمامه سبز بر سر داشت آشنا میشه که سید علی محمد از خاندان سادات بود. در جوانی پدرش را از دست داده بود و در حجره داییش به تجارت پارچه مشغول بود. سید علی محمد از ملا حسین دلیل آمدنش را به شیراز میپرسه و در جوابش ملا حسین میگه طبق وصیت استادمون سید کاظم رشدی در جستجوی رکن چهارم یا همون رکن رابع یا موعود هستیم. سید علی محمد میپرسه استاد شما سید کاظم رشدی برای موعود چه اوصافی معین کرده؟ در جوابش ملا حسین میگه موعود باید سنش کمتر از 20 و بیشتر از 30 نباشه، از خاندان رسالت باشه، از عیوب جسمانی مبرا بوده و دارای علم الهی باشه. پس سید علی محمد گفت خب تمام این صفات در من ظاهره و اینک زمان تفسیر سوره یوسف و نازل کردن اونه و گفت که به راستی باب هستم، من باب هستم، باب خداوند، دروازه‌ای که از آن به عرفان خداوند توان شد. پس امرش را اعلام کرد و رسالتش را آشکارا کرد و اضافه کرد که باید 18 تن بدون اینکه به آنان کسی گفته باشه مرا بیابند، در خواب و رویا مرا پیدا کنند، به من و به امر من ایمان بیارند و حقانیت منو بشناسند و اینها مؤمنین اولیه هستند، جزو حروف حی قرار دارند. ملا حسین بشرویی هم سید علی محمد شیرازی را شایسته احراز مقام شیعه کامل دید. نه تنها خودش به جرگه مریدان اون در اومد، بلکه با ارائه نامه طاهره قرة‌العین در زمره حروف حی یا 18 نفر اولی که سید علی محمد یا باب را ارتباط با امام غائب می شناختن محسوب شد
و طاهره قرة العین اولین زنی بود که به آیین جدید گرفت. بهایان معتقدند که طاهره از طریق رویای صادقه به باب ایمان آورده. حالا رویای صادقه چی بوده؟ این بوده که گویا طاهره در خواب یک سیدی را میبینه با عمامه که شاید شبیه باب بوده و برای او آیه ای را از یک سوره میخونه، مقداری آیه از سوره ای را میخونه و وقتی طاهره از خواب بیدار میشه هنوز در ذهنش از اون آیات به یاد داشت. در همین موقع بود که شخصی به نام ملا علی بسطامی در عراق به دیدار طاهره میره و تفسیر سوره یوسف یا قیوم الاسما را به طاهره میده. طاهره یکی از جملاتی را که در خواب دیده بود اون را در اون کتاب میبینه، لذا به باب ایمان میاره و از میان 18 حروف حی که به عنوان مؤمن اولیه به باب بودن، طاهره 17 نفر اونها بود که همه اینها از طریق خواب و رویا به باب ایمان آورده بودند. دکتر عباس امانت در کتاب قبله عالم درباره نهضت بابیه میگن که این نهضت اول به صورت مذهبی ظهور کرد که با یک زمینه اقتصادی و اجتماعی همراه بود، چون گروهی از جوانان تجار پیرو این نهضت شدند که خود باب هم یک جوان تاجر بود. در نتیجه جنبه مذهبی، اجتماعی، اقتصادی را به هم پیوند دادن. حالا حروف حی چیه؟ یه توضیحی در مورد حروف حی میخوام بدم. سید علی محمد باب از میان اعداد عدد 19 را مقدس و اسرار آمیز دانسته. او کلمه واحد که یکی از نامهای خداست به حساب حروف ابجد مساوی با عدد 19 میدونیم و نیز تعداد حروف بسم الله الرحمن الرحیم 19 حرف بوده و تعداد حروف اسامی 5 تن آل عبا محمد، علی، فاطمه، حسن و حسین 19 حرف می باشد. این عدد را دارای اسرار و خاصیت عجیب تصور کرده. ارکان و احکام آیین بابیت را بر آن مبتنی نموده. او سال را به 19 ماه، هر ماه را به 19 روز تقسیم کرده و کتاب بیان خود را به 19 واحد و هر واحد را به 19 مبحث تنظیم نموده. مسئله حروف حی نیز از همین پندار ناشی شد و سید باب اولین مؤمنین و پیروان خود را به چند دسته 19 نفره تقسیم کرده که واحد اول آن با خودش 18 نفر بودند. یعنی وقتی باب در شیراز ظهور کرد 18 نفر از کسانی که به او ایمان آورده بودند حروف حی نامید، زیرا کلمه حی به حساب حروف ابجد مساوی با عدد 18. و بهائیان معتقدند که هر یک از این 19 نفر 19 نفر دیگری را به آیین بهائیت هدایت کردند. بنابراین حروف حی در آیین بهاییت به 18 نفر از مؤمنین اولیه به باب گفته میشه که طاهره قرة‌العین هم 17 آنهاست. این توضیحی بود در مورد حروف حی. ولی خب بعد میگردیم به کربلا که هنوز طاهره در منزل سید کاظم رشتی. طاهره در کربلا در منزل سید کاظم رشتی برای مردان و زنان بابی کلاس های مخصوص گذاشت و برای علاقمندان تعالیم خاص شیخیه بابیه را بیان میکرد و بدین ترتیب محبوبیت خاص در میان طرفدارانش داشت. همچنین طاهره به ترجمه کتاب قیوم الاسماء باب پرداخت و هر روز آن را در مدرسه تفسیر و تدریس میکرد. شایعه بابی شدن طاهره به گوش علمای شیعه رسید. اینجا از اینجاست که زندگی طاهره واقعا دائم در فرار و گریز و پنهان شدن و مخفی شدن بود. وقتی بابی شدن طاهره به گوش علمای شیعه میرسه،
پس خواهان اخراج طاهره از کربلا شدند. طاهره هم در مقابل خشم علمای شیعه در ماه محرم با لباسهای رنگی و ظاهر شدن بینقاب به بهانه جشن تولد باب که مصادف با مراسم عزاداری حسین ابن علی امام سوم شیعیان بود، مراسم حنابندان را راه انداخت. فکر میکنین ویدیویی داریم تحت ویدیو در راه بله در راه عشقت ای صنم را گوش میدیم، از اشعار طاهره هست با موزیک و مناظر بسیار زیبا. شروع شد آقای دکتر نواب لطف کنید روی پاورپوینتتون روی enable کلیک editing کلیک کنید، enable editing اون بالا روی پاورپوینتتون جواب نمیده. بگین اینجا روی enable editing اینو کلیک کنید. بله بعد enable content. بله الان قابل پخش است. خب گوش میدیم. خیلی ممنون، ببخشید، عذر میخوام از بینندگان که یه مقدار مسائل و مشکلات کامپیوتری داریم. شروع شد. صدا نداریم. صدا نداریم. اگر صدا نداریم من صحبت از طرف شما هستش. مثل که از طرف شما هست. ویدیو رو پلی کنید لطفا. ویدیو رو لطفا پلی کنید میگن. ویدیو شما رو چند؟ بله. بله همین. بسیار عالی. صدا نداریم. من صحبت رو ادامه میدم. خیلی شاید هم یه حکمتی هست حال خانم، چون الان من دقت میکنم بعضی از این عکس ها کاپی رایت، بنابراین اینا کاپی رایت صحبت رو ادامه میدم هر جا گروه های مختلف هست. این است که نشونم ندادیم ایبی ندارم. به خاطر همین کار طاهره که در واقع جشن تولد و باب را مصادف با مراسم عزاداری حسین ابن علی گرفته بود، گروهی به تحریک روحانیان کربلا به محل سکونت طاهره حمله کردند و او را مورد ستم و آزار قرار دادند. حکومت عثمانی هم ناچار به مداخله شد و طاهره را در کربلا حبس خانگی نگرد. بعدن او را به بغداد فرستاد و در خانه شخصی به نام شهاب الدین آلوسی مفتی که اهل سنت بود حبس خانگی کرد. ولی حکم آزادی طاهره با پافشاری پدر طاهره صورت گرفت، به شرط اینکه مستقیم به ایران برگرده طاهره و در عراق نمونه. بعد از اخراج از عراق طاهره به قزوین رفت و طاهره قصد داشت که مستقیم به تهران نزد ناصرالدین شاه بره و اونو به آیین بابی دعوت کنه، اما پدرش مانع این کار شد و او را به قزوین برد و طاهره از عراق تا قزوین هم به تبلیغ آیین باب پرداخت. عده زیادی هم در این مسیر به او پیوستند. بعد از اینکه طاهره به قزوین رسید، پدر و پدر شوهرش که همون عموی او بود سعی کردند تا طاهره از تبلیغ آیین بابی دست برداره، به خانه شوهر برگرده و حتی شوهرش بهش پیغام میفرسته که بیا با هم زندگی بکنیم، ولی طاهره قبول نمیکنه و همه این کوشش ها بیفایده میمونه و طاهره در جواب همسرش بهش میگه که نه در این دنیا و نه در جهان دیگر بین من و تو ملاقاتی میسر نخواهد شد، در طرز فکر ما وجه اشتراکی وجود نداره.
با ورود طاهره به قزوین درگیری های عمومی در این شهر فزونی را یافت و خانواده های پدری طاهره به تبلیغ علیه بابی ها پرداختند و مردم را از معامله با اونها منع کردند و تقریبا جنگ داخلی شروع شد. اندکی بعد محمد تقی برقانی که عمو و همان پدر شوهر طاهره بود در مسجد هنگام عبادت مورد حمله قرار گرفت و کشته شد توسط شخصی به نام میرزا عبدالله شیرازی که یک فرد بابی بود و از شیراز به قزوین آمده بود. دستگیر و زندانی هم میشه این قاتل که اسمش میرزا عبدالله شیرازی. اما نکته اینجاست که در قزوین شایعه میشه که طاهره در ترور عموش دست داشته و همسر سابق طاهره وی را متهم به صدور قتل پدر کرد، پس حاکم قزوین هم مجبور شد که طاهره را زندانی کند. ولی طاهره به کمک زنان بابی از تهران از زندان فرار کرد و به تهران رفت و یک سال در منزل بهاءالله بود و در آنجا مخفی و به اونجا پناه آورده بود و در اونجا که بود به همراه شخصی به نام حسین علی نوری مازندرانی که بعداً ملقب به بهاءالله از طرف باب شد و همینطور محمد علی بارفروشی که لقب قدوس از طرف باب گرفته بود، تصمیم گرفتند در دشت خوش آب و هوای بدشت در شاهرود در مازندران در اون ناحیه نشستی داشته باشند تا برای نجات حضرت باب، که در اون موقع حضرت باب گویا در ماکو در قلعه چهویک زندانی بود، نقشه را پیاده بکنند تا اونو از زندان فراری بدن. اگر هم موفق نشدند از اونجا به روسیه فرار کنند، چون روسیه گویا سپورتشون میکرد. پس به همراه 82 تن از مؤمنان باب در دشت بدش جمع شدند. اما در این نشست ناگهان اصلا موضوع عوض شد و طاهره ناگهان در نهایت جمال و آراستگی و بدون روبند وارد جمع شد و استقلال آیین جدید را عملا اعلام کرد و پایان دوره قدیم و آغاز دوره دین و شرع جدید، همینطور اثبات حقوق زن و مرد، چند همسری را برای زنان، مبارزه مسلحانه را مجاز اعلام کرد. در واقع مبارزه علیه تحقیر و تبعیض جنسی بود، کما اینکه به هنگام شهادتش این اصل را با این عبارت به مأمور قتلش تایید کرد، گفت تو میتونی هرگاه که بخواهی منو به قتل برسونی، ولی نمیتونی جنبش رهایی زنان را متوقف سازی. این عمل طاهره، همین نقابش رو برداشتن و سخنرانیش، باعث افزایش نگران دولتیان و علما در اون زمان شد. چند گروهی از مردان که در اون دشت بدشت بودن ایشون رو حمایتش کردند، ولی گروهی دیگر به خشم آمدند، محل کنگره را ترک کردند. برخی طاهره را ملحد یعنی بیدین خطابش کردند. مردی با شمشیر میخواست به اون حمله بکنه، مرد دیگری به اسم عبدالخالق اصفهانی چنان برآشفت که گلوی خود را درید و خون‌آلود جلسه را برای همیشه ترک کرد. اما عده‌ای هم مست زیبایی طاهره شدند. چشم مستش کرد عالم را خراب، هر که دید افتاد اندر پیچ و تاب. گردش چشم وی اندر هر نظر، می رو باید جمله اهل لباب. از پی دیدن رخت همچو صبا فتادم، خانه به خانه، در به در، کوچه به کوچه، کو به کو. می رود از فراق تو خون دل از دو دیدم، دجله به دجله، یم به یم، چشمه به چشمه، جو به جو.
بعد از 22 روز روستاییان اطراف دشت بدشت نشست اونها را به هم میزنند و طاهره مجبور میشه بار دیگر از مخفیگاهی به مخفیگاه دیگر بره. همینه که میگه همچو صبا فتادم خانه به خانه کو به کو. عده‌ای از نویسندگان معاصر کشف حجاب طاهره را فمینیستی تعبیر میکنند. عده‌ای هم این کار طاهره را سمبل لغو شریعت اسلامی و گرویدن به آیین جدید میدونند. بعد از به هم خوردن نشست بدشت، ماموران دولت طاهره را به جرم همدستی با قاتل در قتل پدر شوهر بازداشت و راهی پایتخت کردند. ولی با یک زن زندانی در آن زمان که هنوز زندان رسمی برای زنان وجود نداشت، به ناچار او را در بالاخانه منزل محمود خان کلانتر، رئیس پلیس نظامیه شهر تهران، در حبس خانگی نگه داشتند. در حبس خانگی وقتی بود طاهره بسیار محدود بود، کسی نمیتونست ملاقاتش بره و ایشون هم نمیتونستن از خانه بیان. ولی طاهره در منزل محمود خان باز هم عقیده خودش را با اشعار زیبایی بیان میکرد و همین کار او هر روز بر شهرت او افزوده میکرد و او هدفش رو با اشعارش ببخشید هدفش رو به صورت اشعار با چوب جارو و آب سبزیجات می نوشت و از عشق خود صحبت میکرد. آتش عشقت چو برافروخت دود، سوخت مرا مایه هر هست و بود. کفر و مسلمانیم از من زدود، تا به خم ابرویم آرد سجود. جای کنی در دل شیدای من، ناطقه بلبل گویای من. کعبه من خاک سر کوی توست، مشعل افروز جهان روی توست. سلسله جان خم گیسوی توست، قبله دل طاق دو ابروی توست. دوستداران و زنان بزرگ شهر به دیدار طاهره می رفت. عده زیادی از بانوان درباری و شاهزادگان شیفته کمال و فضل طاهره بودند. از جمله شاهزاده شمس جهان خانم نوه فتحعلی شاه که خود نیز شعر می سرود، در مثنوی بلندش شیفتگی خود نسبت به طاهره را مطرح کرد. در طول این سالها اتفاقی که شده بود این بود که باب اعدام شد و طرفداران باب به قصد انتقام او به ناصرالدین شاه در سال 1268 در 28 شعبان تیراندازی میکنند، ترورش میکنند، ولی این ترور نافرجام میشه. در همین هنگام ناصرالدین شاه و علما حکم و فتوا به بازداشت و قتل پیروان حضرت باب را دادند، چون از طرف کسانی که ترور کردند ناصرالدین شاه و بابی بودند و هزاران نفر از بابی ها به شهادت رسیدند و دستگیر و زندانی شدند، از جمله میرزا حسین علی نوری ملقب به بهاءالله و صاحب کتاب ایقان که از پیروان باب بود دستگیر و زندانی شد. آنچه در دوره ناصری مرد و زن کشته شد سرسری، این به عنوان مشروطیت، آن به عنوان بابیگری. جالبه که در همین ایام ناصرالدین شاه خواستگاری نافرجامی از طاهره میکنه و به طاهره پیشنهاد میده که اگر از پیروی و تبلیغ سید باب دست برداره، اونو بانوی اول حرم خودش میکنه و ملکه ایران، در حالی که در همون زمان ناصرالدین شاه بیش از 70 تا 80 تا زن رسمی داشته و کلی هم در حرم سراش زن بود. طاهره در جوابش میگه که تو و ملک و جاه سکندری، من و رسم و راه قلندری. اگر آن نکوست تو در خوری، اگر این بد است مرا سزاست. طاهره در منزل محمود خان کلانتر در ایام حبس خود و در سکوت و خلوت خیش قطره قطره اشک حسرت در دیدار معشوق میریخت.
زان قطره قطره اشک که بی های هوی ریخت، صدها گوهر ز مهر و وفا دانه دانه ساخت. دست قضا چون گل آدم سرشت، مهر تو در مزرعه سینه کشت. در جواب رد طاهره به پیشنهاد ناصرالدین شاه و همینطور حفظ کردن اعتقادات خودش به سید باب، پس بنا به فرمان ناصرالدین شاه قاجار و صدارت میرزا تقی‌خان کبیر، در سال 1231 در حالی که 36 سال بیشتر نداشت، به دست عزیز خان سردار سپاه ناصرالدین شاه به قتل رسید. اشعار و آثار او را سوزاندند و کمتر از 60 بیت شعر کوتاه و 100 صفحه از آثار منصور او باقی به جا ماند. گرچه در چه بسی رنج غمت برده ام، جام پیاپی ز بلا خورده ام، سوخت جانم اگر افسرده ام، زنده دلم گرچه ز غم مردم. در آخرین روزهای زندگی طاهره میگه ساعتی قبل محمود خان کلانتر به اون خبر میده که میرزا آقا خان نوری یکی از رجال دوران قاجار بود، میخواد اونو در باغ ایلخانی ملاقات کنه، ولی طاهره احساس میکنه، میدونه که قصد کشتن اونو دارن، پس لباس آراسته و تمیز و سپیدی میپوشه، از افراد خانواده محمود خان کلانتر تشکر میکنه از تا در زمانی که در خانه اونها بوده ازش تکر کردن و شروع میکنه در حالی که آماده میشه بره به یک دنیای دیگه، به یک سفر دیگه، به دیار عشقش، اشعاری را زیر لب زمزمه میکنه. در دل خیش طاهره گشت و نجست، جز تو را صفحه به صفحه، لا بلا، پرده به پرده، تو به تو. طاهره از همسر محمود خان کلانتر میخواد تا پسرش را همراه هم بفرسته که شاهد شهادت او بشه و مطمئن باشه که ماموران لباس اونو از تنش در نه. ولی وقتی ماموران برای بردن طاهره به باغ ایلخانی میان، در مسیر را از خانه محمود خان تا باغ ایلخانی مامورانی را میذارن که اجازه رفت آمد به مردم ندن، چون میترسیدن که طرفداران طاهره بفهمند و شورش کنند و مانع این کار بشن. بالاخره طاهره را در باغ ایلخانی با دستمالی که به همراه داشت خفه کرده و در چاه انداختند. عده‌ای معتقدند که هنوز طاهره نیمه جان بود که او را در چاه انداختند و با خاک و سنگ روی چاه را پوشاندند. باغ ایلخانی عیشگاه حاجی ایلخانی به حدی بزرگ بود که سمت مشرق آن خیابان فردوسی و سمت مغرب اون عمارت برج نوش بود. خیابان فردوسی رو در دوره قاجار به واسطه وجود ایلخانی اون را خیابان ایلخانی می گفتند. طاهره عاشقانه از این دنیا رفت تا به وصال معشوق خود برسه. کلیپی داریم، ای عاشقان ای عاشقان شد آشکارا، اینو اگه لطف کنید اگر پخش میشه که من صبر کنم، اگر نه صحبتم رو ادامه. ما 2 دقیقه دیگه بیشتر نداریم حال جان. بله، بسیار کلیپ زیبایی، حیفم میاد که این کلیپا نشنیده بشه و صدا اگر نیست من صحبتم رو ادامه میدم. اگر آماده امتحان کنیم ببینم اگر منو خواست قرار شد میتونیم چیز کنیم، حالا جان برنامه میتونیم شاید دو دقیقه بیشتر نداریم. یکی از حیرت آورترین مدرکی که از زمان حیات خود طاهره در دست هست، سنگ قبری است در امامزاده شاهزاده حسین قزوین که در مقبره خصوصی شهید سالس که همون عموی طاهره هست و پدر شوهرشه، نقشیه که زنی کاغذ به دست ایستاده و شاهد صحنه دل خراش دو مرد با دشنه‌ای که در دست دارند از پشت سر به مرد دیگری که به هنگام نماز
خواندن هست رفته و به اون حمله میکنه و برای رفع هر گونه شبهه‌ای این کلمات بر روی سنگ قبر اضافه شده، نوشته شده روی سنگ قبر که صحنه شهادت ملا تقی به دست یک بابی ملحد، تهیه کننده سنگ قبر فرزند ملای مقتول همسر طاهر است. هرچند قاتل واقعی که میرزا عبدالله شیرازی در دادگاه اعتراف کرده بود به قتل و قاضی هم به براءت و بیگناهی طاهر رأی داده بود، اما فرزند ملا در رأی خود سست نشد و انگشت ملامت و اتهام را بر سنگ مزار پدر به سوی همسر نشان گرفت. نگاری مشابهی با این نقش در کتاب مجالس المتقین دیده میشه که در همین جا هم زنی ناظر و ناظم قتل ملا تقیه، ولی این بار به جای کاغذ می در کف داره، یکی بر مزار امام جمعه شهر قزوین و دیگری در کتابی متعلق به او که این نقش به راستی حیرت آوره، به این دلیل که از منظر اغلب علمای اسلام مثلا حجت الاسلام احمد محسنزاده حک کردن تصویر زن بر روی قبر جایز نیست. به علاوه هرچند نمیتوان با قاطعیت گفت تصویرگری در اسلام مکروه است یا مجاز، ولی مسلما تصویر یک زن بر سنگ مزار یک فقیه بی سابقه یا لااقل از نوادره. به همین سبب نقش مزار ملا محمد تقی معلوم نیست که کدام از دو جور منصوب به طاهر بزرگتره. آیا نظاره او بر قتل ملا محمد تقی و یا تصرف کلام مکتوب به او که علامت اون همون کاغذیه که در کف دست داره و شاید هم تفاوتی در کار نباشه. و نامه او که در دست داره به اندازه دشنه قتال در مرگ پدر سالار سهیم باشه. شاعر شوخ طبع و طنزگوی معروف ایرج میرزا شعری داره که تقریبا وصف چنین شرایطیه. بفرمایید شما. بر سردر کاروان سرایی تصویر زنی به گچ کشیدند، ارباب عمائم این خبر را از مخبر صادقی شنیدند. گفتند که وا شریعتا خلق روی زن بی نقاب دیدند. آسیم سر از درون مسجد تا سردر آن سرا دویدند. ایمان و امان به سرعت برق می رفت که مؤمنین رسیدند. این آب آورد آن یکی خاک، یک پیچه زگل برو بریدند. ناموس به باد رفته ای را با یک دو سه مشت گل خریدند. چون شرع نبی از این خطر جست رفتند و به خانه آرمید. در ارج این بانوی بزرگوار در دهه 90 یک فیلم درام تلویزیونی ساخته شد در لس آنجلس. یک سری نمایش نامه به کارگردانی عزت گوشگیر در شیکاگو به روی صحنه آمد. در سال 2011 نیلوفر بیضایی نمایشی را روی صحنه آورد که به اندیشه های طاهره و شرایطی که باعث پیوستن او به بابیان و ترک خانه و کاشانش شده پرداخته. اقبال لاهوتی طاهره را خاتون عجم نام. طاهره قرة‌العین نه تنها علیه بی‌عدالتی جمعی و مذهبی قیام کرد، بلکه سلطه‌گرایی و نظام رعیت پرور را در زندگی نپذیرفت و علناً مخالف آنها بود و همین دلیل واژه برخیز و افعالی چون برداشتن، پریدن، در راه بودن از مستعملترین کلمات در آثار و اشعار دوست. حالا خانم ممنونم از شما. الان ساعت برخیز از خود بنشان غبار، برخیز هین بر سر مهر لطف آمد ای عاشق زار یار، برخیز آمد بر تو یه طبیب غمخوار ای خست دل نزار، برخیز.
بنا به گفته عده از محققین، طاهره قرة‌العین را بسیاری از مردم تحسین و تحلیل کردند و بسیاری دیگر تحقیر و تکفیر. گروه او را به سان زنی مقدس و عده او را زنی بیبند و بار و خطرناک گفتند. عده شهیدش خواندند، برخی او را طراح قتل عمو یا همان پدر شوهرش معرفی کردند. ولی گام های استوار طاهره در راه دراز و دشوار به قیمت جانش تمام شد. او در پرده از سکوت و پنهانکاری به قتل رسید، غافل از اینکه صدا و پیام او هرگز خاموش نشد. به قول فروغ فرخزاد که میگه تنها صداست که میماند. داستان زندگی طاهره و سرنوشت این بانو از خانه پدری از قزوین شروع شد و در باغ ایلخانی در زیر خروارها سنگ و خاک در چاهی با غم‌انگیزترین وضع به پایان رسید. برای ممنونم. عزیزان که از اول برنامه همراه ما نبودند و بعدا شرکت کردند، یادآوری میشه مطالبی که گفته شد از منابع مختلف گرفته شده بود و هیچ کدام نظریه شخصی بنده نبوده و هیچ گونه توهین یا تبلیغ برای هیچ دینی، فرقه و مذهبی منظور نبوده. ممنون از شما که با ما همراه بودید. برنامه را با نظریه و سوالاتتون میتونیم ادامه بدیم. اجازه بفرمایید. خیلی اگر ممنون. میتونیم کلیپ ها رو پخش، یکی از این کلیپ ها مخصوصا چهره به چهره شجریان و استاد شجریان را پخش بکنیم، بسیار زیبا میشه که ما ایشون اینجا دارن سعی میکنن، اگر شد پخش میکنیم. خانم حال خانم خیلی خیلی هست کنید. هلو، صدای منو میشنوین خانم سایی؟ من صدای دیگه نمیشنوم. صدای من رو میشنوی؟ مثل این که دیگران صدای منو دارن؟ بله صدایتون شنیده میشه. خانم سایی اولا ممنونم از لطف شما. من فقط میخوام یه 3-4 تا نکته رو اینجا شاید تذکر بدم که این باعث سوء تفاهم نشه. همانطور که عرض کردم خانم سایی یه پژوهشگرن و در مورد طاهره مطالب زیادی نوشته شده توسط مجامع مختلفه. این عکسایی که نشون داده شد یکی از اونها عنوانش هست سید علی محمد باب. تا اونجایی که ما میدانیم این عکس رو بعضی ها به همون سید کاظم رشدی نسبت میدن و ما عکسی به اون صورت از سید علی محمد باب نداریم. این یک مطلبه. مطلب دوم آن که درست بدشت در 1848 موقعی که جمع شدن، اینها هدفشون آزادی باب بود ولی تحت هیچ شرایطی، تأکید میکنم، هدف این نبود که به روسیه برن و یا روسیه میخواسته پناهی بده. این یه خلطی بوده که در تواریخ مختلف نوشته شده. سومین مطلب آن است که لقب طاهره رو باب اول میده به قرة العین که لقبیه که سید کاظم به ام سلمه فاطمه میده و علت اینم که لقب طاهره رو بهش میدن چون بعضی از افرادی که مذهبی بودن حتی همکیشش بودن به خاطر اینکه این بدون چادر در ایام محرم که مصادف بود با میلاد یا تولد سید باب این ظاهر شد، یه عده شکایت کردن به باب و باب در جواب اون افراد گفت نه، طاهره یا قرة العین یک فرد پاک باهوشه و طاهره زکیه است.
بهاءالله بعدن همین رو تأکید میکنه در واقعه بدر. این مطلب دوم. و مطلب آخر آن است که بله، گروهی ایشان رو به عنوان فمینیست و رهبر فمینیست میبینند. من با آثار و نوشتجات طاهره آشنایی دارم. طاهره تحت هیچ شرایطی هدفش این نبود که بخواد یک گروه رو طرفداری بکنه یا آزادی بده. هدفش آزادی انسانها از آرمانهای عتیقه بود، چه مذهبی چه سنتی. و از اون هم مهمتر آن است که همون موقعی که طاهره در بدشت این آزادی رو احقاق میکنه، در سنکا فالز نیویورک در 1848 در حقیقت اولین کنفرانس زنان در سنکا فالز ایجاد میشه توسط استنتون. به همین دلیله که بعضی ها معتقدن که علم رو در حقیقت نداش رو در شرق طاهره بلند میکنه و علم عملیش رو در غرب استنتون بلند میکنه. امیدوارم که این توضیحات سوء تفاهمات رو رفع کنه. اگر سوالی هست شهلا خانم کثیری بفرمایید. بله، با درود به شما و همه دوستان، به خصوص ناطق عزیز ما. من خواستم فقط تشکر و سپاسگزاری کنم که چقدر زیبا من باهای بایزاده بزرگ شدم، ولی به این زیبایی از زبان یک شخص دیگری که جامعه بزرگتر باشه. همونطوری که شما اول فرمودین، متعلق به هیچ دین و مذهبی نیست، اینجا هیچ دین و مذهبی هم تبلیغ نمیشه. اینقدر زیبا و بدون تعصب و بدون چیز راجب زندگی طاهره توضیح فرمودن. خب چند تا چیز بود که شما فرمودین، به خصوص این دوست عزیز که گویا دخترشونه یا هر کی، چقدر زیبا شعر رو خوندن، واقعا به دل نشست. ممنونم. سوال داریم بفرمایید، من وقت رو زیاد ندارم. ایشون این جمع‌آوری ها را از همون 3 تا کتابایی که فرمودن انتخاب کردن، یا اینکه از جای دیگر هم برداشته شد؟ آن میوت کنید. حاله جان آن میوت کن. الان درست. اولا خیلی ممنون، سپاسگزار که توجه کردید برای برنامه ما. و توضیح دو قسمت رو میخوام اشاره کنم. اولا که از همین خانمی که الان اومدن رو خط بگم که من مطالب را، راستشو بخواین شما شاید باور نکنین، انقدر من به مراجع مختلف، به منابع مختلف رفتم که اصلا انگشت نمیتونم حتی بشمارم. آنستلی بهتون بگم، به اونایی که مخالف بودن، اونایی که موافق بودن، اونایی که، ولی من سعی کردم یه مقدار دیگه مطالبی که تهیه کنم که همه جانبه باشه. در مورد توضیحی که آقای دکتر ریاضتی فرمودن، کاملا درسته. اگر متوجه بودین، من در قسمت اول برنامه توضیح دادم که ایشون مبارزه‌ای که کرد برای اینکه بر فردیت و مدنی، به اصطلاح آزادی خودش، با در نظر گرفتن اینکه نه نژاد، نه رنگ و نه نژاد و جنسیت، وقتی این میشه یعنی شامل همه انسان ها میشه، و هدف طاهره هم دقیقا همینه. اما اشاره دیگه که میخوام بکنم، قبل از طاهره قرة‌العین، گویا در قلعه علمون سردار اونجا، حاکم اونجا، برای اولین بار این حجاب را از سر زنان خودش بر می‌داره که اولیش هم همسر خودش بوده، که روز بعدش با همسر خودش بدون حجاب میره روی بالکنی به اصطلاح قصرشون و به مردم میگه که زناشون باید بی حجاب بشه. ولی متاسفانه ایشون یک برادری داشتن که خیلی متعصب بودند و خیلی مذهبی بودند،
روز بعد اونو به قتل میرسونه. این هم یه توضیح دیگه بود. و همونطور که شما هم اشاره کردین راجع به آزادی زنان، تا هم با طاهره در آمریکا هم این برنامه برقرار بود، کاملا درسته، ولی من همه اینا رو متاسفانه خودم نمیتونستم در همین برنامه بگنجونم. خوشحالم که شما گفتید و تکمیل کردید. سکوت رو بذارید. قربان شما. شال خانم، میدونین همونطوری که فرمودن، معاخذی که در مورد طاهره است خیلیه، یعنی کتابایی هست که دوستان پیرو آیین نوشتن، مثل محمد حسینی طاهره رو می نویسه، کسان دیگه هستن که ابدا مؤمن به این آیین نبودن و اینها مثل کنتوبینو خیلی زیاد نوشته. شما به حساب میتونین ظهور الحق مازندرانی رو ببینید که آثار طاهره هم در اونجا ذکر میکنه، نیکولا، میسیان نیکولا، اون هم چیزایی رو میگه، ادوارد بران میگه. کتاب به انگلیسی اگر بخواین در حقیقت Resurrection and Renewal توسط عباس امانت یک فصل مفصلی داره در مورد طاهره و اکثر این جزئیات در اونجا ذکر شده. کتاب آخری رو که خیلی ساده است نوشته شده تحت عنوان قرة العین، حسام نقبایی نوشته. سوال دیگه؟ انقدر واضحه که سوال مثل این که کسی نداره. به خاطر آقای دکتر راستش بخوای من وقتی توضیح میدادم، چون انقدر اسما مختلف میومد در موضوع، من فکر میکردم الان همه یه ذره براشون سخت میشه که چی به کجا رفت و کی چی شد. به خاطر همین سعی میکردم که یک مقدار واضح و ساده صحبت بکنم که اصل موضوع را بینندگان عزیز ما از دست ندن، که خوشبختانه فعلا کسی گلایه نکرده. خب الحمدلله. خانم رویا یه مقدار سوال داشتین، اگر میتونین بیاین روی خط، تکس ندین. رویا خانم بفرما. خیلی متشکر. درود میفرستم به همه دوستان و خانم سخنران که با این زیبایی بیان فرمودن. من متاسفانه نمیدونم چه اشکالی داره که تصویر باز نمیشه، ولی سوال من این بود که از چه مدت و چگونه شما علاقه من شدید به این تاریخ، برای اینکه خیلی از ایرانیان این تاریخ رو نمیدونند. آیا شغل و کاری که میکنید در رابطه با اون هست یا علاقه شخصی بوده؟ اول ممنون که برنامه رو ملاحظه کردید، مشاهده کردید و اومدید. و دوم این که من چون علاقه دارم در مرحله اول به ادبیات کشورمون، به فرهنگ کشورمون، یکی از شخصیت هایم که در نظر داشتم همین خانم طاهره قرة‌العین بودن. و به نظر من وقتی که روز زن میشه در اینجا، روز جهانی برای زن اینجا جشن میگیرن و از زنهای بزرگ کشورهای دیگه اسم میبرن، چرا که ما از افرادی چون طاهره قرة‌العین را در غیر روز زن به یاد بیاریم که همیشه روز زن را به یاد داشته باش. تشکر میکنم. سوال دیگه ای داشتم اگر اجازه بدین. میخواستم ببینم در مقایسه با کنفرانس سنکاف ها، کنفرانس بدشت اول بوده یا در چه مدتی از فاصله زمانی با هم اتفاق افتاده؟ من فکر میکنم تقریبا همزمان بوده. بله تقریبا همزمان، در تابستان بوده، در جون 1848 بوده. بله این زیاد اونش مهم نی، ولی جا من تشویق میکنم که کسانی که به این قضایا علاقه دارن کتاب خانم استنتون رو هم بخونن. استنتون
در حقیقت کتابی نوشت تحت عنوان Woman's Bible، انجیل زنان، که در اون خواست نشون بده که انجیل نه مردیه نه زنیه، انجیل رو باید به صورت انسانی در نظر بگیریم و تحمیل نکنیم بر زنان. بحث مفصلیه. جناب سعید نعیمی، زود اومدی سعید جون، معمولا یه دقیقه مونده میاد، بفرمایید. خیلی خیلی ممنون از این پرزنتیشن بسیار جالب. ببخشید من فقط به عنوان جسارت عرض می کنم، جناب طاهره اصلا به قدری حضورشون و وجودشون عظمت داره، من تا اونجایی که اقلا عقل قاصر من اجازه میده با یه جلسه دو جلسه نمیشه اصلا ادای مطلب رو انجام داد. شما خیلی زحمت کشیدین، خیلی مطالب رو عنوان کردین. من فقط الان میدونم که در خود ایران، در خود جامعه ایران الان با این مسئله زن زندگی آزادی صحبت جناب طاهره اصلا روزی نیست که نشه. اصلا من اصلا گیج میشم به قدر این صحبت جناب طاهره میشه که به عنوان علمدار آزادی زنان و آوازه ایشون، حتی حتما شما اطلاع داری، از ایران خارج بوده اون موقع، اون زمان یه خانمی به نام استاسکایفسکی که یه نمایشی درست کرده بودن در روسیه برای باب و طاهره اینا، و حتی یکی از شخصیت‌های بهایی حضرت عبدالبها راجب ایشون می‌نویسن در اون زمان، و یک تندیس مسی از ایشون از جناب طاهره در باکو هست امروزه، نه به عنوان یک اتهرانت بهایی، به عنوان علمدار آزادی زنان اینا میشناسن. اصلا نمیشناسن که جناب طاهره بهایی یا بابی بوده، اینا نمیدونستن. بله. اینو فقط به عنوان آزادی، یعنی منظورم اینه که شخصیت ایشون فکر میکنم در تاریخ ایران از نظر آزادی زنان یونیکه، کسی نیست. بله. جایی ممنونم سعید جان، دوباره یه نکته خیلی عمیق و دقیق رو باید بهش توجه کرد. میدونم که آل خانم این رو در ضمن بیاناتشون تاکید کردن. طاهره سمبل آزادی زن نیست. طاهره سمبل آزادی انسانها از سیستم های عتیق است. چرا من این رو تاکید میکنم سعید؟ چون در نوشتجاتش ما چیزی نمیبینیم که بگه من آمدم آزادی زنان بیارم. حتی اون عبارت آخری رو که حال خانم بهش اشاره کردن که شما منو میتونی بکشی ولی جلوی آزادی زن رو نمیگیری، این احتیاج به تحقیق و بررسی داره، چون ما دقیقا نتونستیم نشون بدیم کی اونجا بوده، کی نوشته، ولی اعتقاد خوبیه. یعنی اگه بگیم طاهره سمبل آزادی زنان میتونه استفاده بشه اشکالی نداره، ولی او رو به عنوان سمبل زن بگیری اشکال آفرین میشه، چون همونطور که آل خانم فرمودن قبل از طاهره هم انسانهایی بودن که این علم رو بلند کردن. حتی در اروپا مری وولدستون کرافت کتاب می نویسه و میگه که اصلا آزادی انسان ها نمی تونه تحقق بپذیره مگر اینکه تساوی زن و مرد ایجاد بشه. این است که بذاریم مقام طاهره رو در همون مقام اعلای انسان محوری که زن رو شامل میشه، مرد رو شامل میشه، خلاصش بکنیم. من ببخشید آقای دکتر، علت این که اینو عنوان کردم این بود که زمانی که در روسیه انقلاب اتفاق افتاد، بعد از انقلاب روسیه خیلی خیلی مترصد بودن به این مسئله آزادی زنان. برای همینه که در روسیه اون زمان خیلی آوازه جناب طاهره زیاد بود و اون نمایش هم به خاطر این بود. برای همین منظور کاملا صحیح میفرمایی. یعنی سعید جان درست میگین،
میدونین سمبل آزادی هست. من نمیخوام تقلیل بدین طاهره رو فقط به زن، چون این فیلسوف بوده، این ارسطو رو میدونسته، این اسلام شناس بوده، این آثار سید باب رو میدونسته، و همین دلیل تقلیل دادنش به این و اون شاید انصاف نباشه. مهری عطایی بفرمایید. آقای دکتر یوزت، اشکال اگه اشکال نداره، من جانم سوالی که آقای سعید، آقا سعید کردن در اینکه در مقام طاهره صحبت کردن مستلزم زمان و بیان زیاده، اتفاقا قبل از اینکه برنامه شروع بشه من این صحبت را با آقای دکتر ریاضتی داشتم و بهشون اشاره کردم و گفتم که صحبت در مورد ایشون هفته ها و سال ها و واقعا طول میکشه. و دومی که در مورد اینکه اشاره فرمودید که در باکو ازشون مجسمه هست، اگر تصویر ما اسلایدی درست کرده بودیم که تصویر همون طاهره را در باکو به عنوان سمبل آزادی و زن در اونجا نشون دادیم. خواستم این توضیح خیلی ممنون. خواهش ممنون. مری خانم بفرمایید. آن میوت کن. ممنون. درود بر شما. خسته نباشین خانم عزیز، سخنور عزیز. خیلی عالی بود. من سوالم اینه، مقدارشو گرفتم از آقای ریاضتی ولی و شما، میخواستم اینو اشاره کنم که آیا حضرت طاهره اگه حتی ملا حسین هم ملاقات نمی کردن، هنوز این ایده و آزادی خواهی و این طرفداری از زن رو هنوز در داشتن اون توانایی و قدرت و اون نیرو یا نه؟ من به نظر خود من اینجا میتونم نظر شخصیمو بگم. من میتونم بگم بله، به خاطر اینکه ایشون تحت تعلیم پدر و مادرشون که همه اهل علم و فضل بودن، بر اثر مطالعات زیادی به اون نتیجه رسیده بودن و دیدگاهشون طوری بود که جامعه را، مخصوصا زنان را در اون جامعه، محدودیت هاشو می دیدن، ظلم ها را می دیدن، تفاوت ها را شاید می دیدن. من فکر میکنم میرسن شاید نه تا این هم. نمیدونم، این سوالیه که یک مقدار جوابش به طور دقیق نمیشه داد. و در تایید بیانات آل خانم، اگه خوب دقت کنید، این از همون ایام جوانی دنبال این عوامل بوده که اگر ضد انسانیه از بین ببره، و به همین دلیل هم هست که وقتی که در حلقه شاگردای سید کاظم وارد میشه، در اونجا اصلا بحثی از باب و اینها نبوده و ملا حسین هم یکی از شاگردان سید کاظم رشتی بوده. بنابراین اینها با هم ارتباطای لازم رو داره، ولی شکی نیست که این زن یکی از نوابق عصر خودش بوده. شکی در این نمیشه کرد. ممنون. دیگه چی؟ ممنون از شما. ممنون قربان شما. روح الله خان یه دقیقه دارم. بله قربان. بله بفرم. در تأیید فرمایشات شما، طاهره قرة العین شجاع بانویی که با الهام از منویات حق در بدشت مازندران در اولین کنگره مؤمنین باب اعظم، بله بله، حضور جمعی از عالمان زمان برقع از چهره گشود و فریاد برآورد: من آن کلمه ای هستم که هر کس به آن ناطق شود همه نقبا فرار اختیار نماید. میگویم آن کلمه اکنون در حضور شما حاضر، ندای او را قبل شنیده ای و به کرات خوانده ای، افسوس که ملتفت آن نیستی. بله. من آن کلمه ای هستم که فراوز بشتکین از اسقای آن مرتعد و به لرزه افتد. در این هنگام اوزاد جمع قفیری از علما به یک طرف به طرفت العین فرار اختیار نبودن، به حدی که عبدالخالق اصفهانی یه دقیقه و بعدیت دارم سوالتون رو بفرمایید.
من سوالی در این باره ندارم، برای که جامعه به طور کلی همطور که خانم فرمودن ساعتها باید در مورد این بله ممنونم، ممنونم. من علت این که خیلی اینجا حساسیتم نشون میدم، سروران عزیز، چون مهمان عزیز من که واقعا لطف کردن تشریف آوردن، نمیخواهند که این برنامه جنبه غیر از جنبه تحقیقی علمی فرهنگی بگیره و ما در اینجا فقط به کانتریبیوشن های یک زن فرهیخته‌ای که تحت تأثیر سیستم بابی هم بوده اشاره کردیم، بدون اینکه خدای ناکرده ما بخواهیم تبلیغ هیچ شریعت خاصی رو در اینجا بکنیم. این رو تأکیدن عرض میکنم، مخصوصا برای کسانی که از ایران یا سایر جاها این برنامه رو ضبط میکنن به هر عنوانی. قربان شما رویا جان، 8:30 من رو ببخش و انشاءالله دفعه بعد که مهمان رو میارم سوالت رو نگردار. خانم سایی، نمیدونم چجوری تشکر کنم، واقعا نمیدونم و ممنونم از دعوتی که پذیرفتین و ببخشید یه مقدار اسلایدها درست کار نکرد. من و جناب نواب باید بریم یه ترینینگ بگیریم برای دفعه آینده آماده باشیم. ممنونم از زحمات شما. خواهش میکنم. منم عذر میخوام از دوستان عزیزی که امشب در این برنامه بودند و ما با مشکلات کامپیوتری مقدار روبرو شدیم. خب این دیگه طبیعیه و امیدوارم که مطالب هم اونطور که امکان داشت و میخواستم و شما راضی بودید به سمعتون رسیده باشه. در هر صورت هیچ کاری بدون ایراد و عیب نیست، اما باز هم بهتر از اینی که بهتره که مطرح بشه، حتی اگر با ایراد هم بشه به مرور این ایراد هم برطرف خواهد. هیچ ایرادی نداشت، خیلی هم خوب بود، عالی بود. ممنونم از سوال کنندگان، ممنونم از همکار عزیزم جناب نواب و از همه مهمتر ممنونم از تمام شما که زحمت کشیدین و در این برنامه حضور پیدا کردین. تا هفته آینده خدا نگهدار. ممنونم حال جان، واقعا لطف کردین. خیلی عالی بود.